با سلامی دوباره به همه بیننده عزیزی که این لحظه با ما پیوستند و خبر و گزارش‌های رادیو آزادی رو داریم پیگیری میکنند. شعله گل خوجی هستم، بازم در روبروی شما و آماده برای معرفی کردن سرخط خبر و گزارش‌های مهم روز. خبر و گزارش‌هایی که بعد از تقریبا 3 ساعت دیگر تقدیم شما میشود در برنامه خبری رادیو آزادی که این برنامه را شما 5 بار در یک هفته میتوانید در آزادی ویدیو کانال مخصوص ما در یوتیوب تماشا کنید. البته امروز از تلفات بزرگ در علم توجیک یادآور میشویم. رحیم مصف که روز گذشته در گذشت صبح امروز این دانشمند شناخته به خاک سپرده شد و همکاران ما در مراسم جنازه تاریخ نگاری معروف ما در برنامه خبری طوری گفتم بعد از کمتر از 3 ساعت دیگر تقدیم شما خواهیم کرد. گردش نفت در قضیه مرگ عبدالرسول نظرов ساکن شهر کولوب که بعد یک روز نگهداری در شعبه میلیسا در شهر دوشنبه به هلاکت رسیده بود. به نظر میرسد دوستانی کل تاجیکستان، دوستانی شهر دوشنبه اکنون این قضیه رو جدی گرفته است و پرونده جنایتی باز نموده است. از روی کدام مدت پرونده آغاز شده است در برنامه با شما با تفصیل خواهیم گفت. تنها همین رو اضافه میکنم که مقامات انتظامی قبلا گفته بودند که مرگ عبدالرسول نظرов بر اثر استعمال بیش از حد مواد مخدر بود، ولی پیوندانش تا به آخر به آن پافشاری کردند که او را میلیساها شکنجه کردند و اینم باعث اون شد که جسد را پیوندان دوباره از قبرستان بیرون آورده بودند. امروز در دوشنبه همایش بین‌المللی آب به پایان میرسد. طول چند روز نمایندگان بیش از 100 کشور با هم دیگر مشکلات مربوط به آب را مطرح نمودند. امروز گروه شرکت‌داران نشست به نورگ رفتند و خبرنگاران آزادی آنها را در این سفر همراهی دارند. ولی در عین زمان همکاران ما با استفاده از امکان مناسب در حوزه این همایش با نمایندگان ویژه اتحادیه اروپا و جمله نفری که شما بعد از چند لحظه در برنامه ما خواهید فهمید در رابطه با چند مسئله بحث طلب صحبت کردند. نرخ گاز مایع که یکی از موادهای سوخت دسترس بود برای اهالی تاجیکستان باز 10% بالا رفت. پس باید چرا ما انتظار باشیم و سبب جهش این مواد سوخت واقعا در چیست، در حالی که مقامات تاجیکستان این را به پیامدهای یا که بنابر عامل‌های بیرونی در رابطه می‌دانند. در این باره ما صحبت خواهیم کرد و شما آن را میتونید در برنامه خبری تماشا کنید. با یک تیر دو نخچیر در لبنان دانشجو دختران شورتی پوش را برای تنظیم نقلیات در راهها جلب کردند. مقامات این کشور گفتند با این وسیله هم آزاد بودن زنان را به نمایش میگذارند و هم توریسم رو رشد میدن، اما ظاهرا چنین افغانی نه به همه خوش میآید. خب شما این را چگونه قبول خواهید کرد پس از تماشای این گزارش که در برنامه خبری پیشنهاد شما می شود و فراموش نکنید که ما رو شما میتوانید در آزادی ویدیو که کانال مخصوص ما در یوتیوب است و 24 ساعت در یک شبانه روز برای شما نوارهای جالب و دیدنی را از سرتاسر جهان و بیشتر از همه از تاجیکستان پیشنهاد میکند ببینید و همین گونه در سامانه ما www.azadi.org که همین گونه در خدمت شماست و خبر و گزارش‌های مهم رو در این وبسایت همکاران ما جای میدن و اگر خواستید همین گونه میتونید از صفحه‌های رادیو آزادی در شبکه‌های اجتماعی نیز استفاده کنید و من شما رو بعد از کمتر از 3 ساعت دیگر در آزادی ویدیو یوتیوب منتظر میشم.